عزیزم. من عزیزت نیستم. عکس مادرم کجاست؟ رحیم، من عکس مادرتو از اینجا بر نداشتم عزیزم. شفیق، من بهت گفته بودم اون عکسو بر نداری. کجاست؟ بذارش سر جاش رو دیوار. ولش کن. اگه از این به بعد کسی به عکس مادرم دست بزنه روزگارش رو سیاه میکنم. فهمیدین یا نه؟ ببخشید عزیزم، منم نمیخواستم عکس مادرتو از اونجا بردارم، اما من خوب میدونم تو چی میخوای. اول مادرم از این خونه بیرون کردی، حالا حتی نمیتونی عکسش رو تحمل کنی. اینجوری نیست عزیزم. حالا دیگه از جلو چشم دور شو. نمیخوام قیافتو ببینم. گم شو برو تو اتاقت. رحیم عزیزم، شما هم گم شید از اینجا برید.